ادب خدمت همه بینندگان محترم. در این بخش داستان مربوط به طیبه را میبینیم، اما مثل همیشه پشت صحنه ماجرا چیز دیگری است و با یک صحنه سازی کامل روبرو هستیم. قدیر به ظاهر با بهانه دیدن بچه ها وارد ماجرا شده، اما واقعیت این است که او در تمام مدت پشت صحنه حضور دارد و مدیریت کامل ساخت و ساز را خودش انجام می‌دهد. او در ویدیو کمتر دیده می‌شود، اما تمام تصمیم‌ها و هماهنگی‌ها زیر نظر خودش است و بقیه فقط نقش بازی می‌کنند تا ماجرا طبیعی جلوه کند. از طرف دیگر احسان قرار است یک هایلوکس جدید بخرد، در حالی که او همین حالا هم چندین ماشین دارد و همیشه خودش را بزرگتر از بقیه نشان می‌دهد. بیشتر وقتش را هم با قدیر می‌گذراند. دو نفر که رفتارهایشان شباهت زیادی به هم دارد و متاسفانه هر دو در زندگی شخصیشان رفتارهای خیانت‌آمیز داشته‌اند. همسر قدیر نیز چندین بار قصد جدایی داشته، اما خانواده اجازه نداده این جدایی اتفاق بیفتد و همچنان در همان شرایط سخت مانده است. در ادامه با ما همراه باشید تا این قسمت را ترجمه کنیم. شماره چند تا عطر گفت 1 2 3 4 در این بخش می‌خواهیم یکی دیگر از صحنه‌هایی را بررسی کنیم که شاید در نگاه اول واقعی به نظر برسد، اما پشت پرده آن ماجرا کاملا چیز دیگری است. در ویدیو می‌بینیم که طیبه وارد دفتر می‌شود، قرارداد را روی میز می‌گذارند و با جدیت آن را امضا می‌کنند، طوری که انگار تمام مسئولیت‌ها و مدیریت کارها فقط بر عهده طیبه میباشد. اما حقیقت ماجرا چیز دیگری است. در واقع قدیر همان لحظه پشت صحنه حضور دارد. او که قرارداد را امضا می‌کند، اوست که تصمیم می‌گیرد و تصمیم نهایی را می‌گیرد و تمام هماهنگی‌ها زیر نظر خود قدیر است. اما چرا در تصویر دیده نمی‌شود؟ این دقیقاً بخشی از سناریو است. قدیر عمداً جلوی دوربین ظاهر نمی‌شود تا مخاطب باور کند که او و طیبه با هم قرار هستند و طیبه به تنهایی کارها را پیش میبرند. این نقش پردازی حساب شده باعث شده بسیاری از بینندگان تصور کنند که طیبه و قدیر از هم جدا شدند یا باید جدا شوند، چون فکر میکنم قدیر هیچ نقشی در مدیریت ندارد و با طیبه رفتار درستی هم ندارد و همه چیز را رها کرده است. اما واقعیت این خانواده چیز دیگری است، واقعیتی که هنوز بسیاری از مخاطبان از آن بیخبر هستند. تمام این صحنه‌ها با هدف جلب توجه و ایجاد احساسات و ساختن یک داستان دراماتیک طراحی شده. بیننده فکر می‌کند در حال تماشای یک اختلال واقعی است، در حالی که پشت پرده همه چیز با هماهنگی کامل قدیر پیش می‌رود و طیبه
طیبه فقط نقش جلوی دوربین را بازی می کند. در ادامه ویدیو بخش‌های بیشتری از این ماجرا را هم با هم بررسی می کنیم تا تصویر روشن‌تری از حقیقت پشت خانواده این محتوا داشته باشیم. Abla tam öyle. Yemeğini çalışmaya yaptım. در این بخش از ویدیو صحنه طوری نشان داده می شود که انگار طیبه به تنهایی در حال مدیریت کارهاست و مجدد قدیر هم هیچ نقشی ندارد. و اما واقعیت قدیر در تمام این لحظات حضور دارد. فقط جلوی دوربین نمی آید. برای رفت و آمدها، خریدها، کارهای روزمره همه با ماشین قدیر جابجا می شوند. اما در ویدیو طوری نشان می دهند که انگار طیبه مستقل است و خودش همه چیز را اداره می کند. این تصویرسازی حساب شده باعث شده بسیاری از مخاطبان باور کنند طیبه فردی تنها بی‌پول و تحت فشار است، در حالی که طیبه میلیاردها تومان در حساب خود دارد و عمدن خود را فقیر و بی‌پشتوانه نشان می‌دهد تا احساسات مخاطب را جلب کند. از طرف دیگر بیشتر کسانی که نیاز مالی دارند ابتدا به قدیر و کرن درخواست کمک می‌کنند، اما آنها تقریبا هیچ وقت کمک نمی کنند و اگر هم کمک کنند با سختی، اکراه و فقط برای حفظ ظاهر این کارها را انجام می دهند. در پشت صحنه خودشان زندگی کاملا ثروتمندانه دارند، اما در ویدیو نقش افراد ساده و بی‌پول را بازی می کنند. این تضاد بین واقعیت و آنچه به مخاطب نشان داده می شود است، اما چیزی است که بسیاری هنوز نمی‌دانند و همین ناآگاهی باعث شده بینندگان احساساتشان را بر اساس یک سناریوی ساختگی خرج کنند. Kikisen das dois aqui, vamos para você, vamos não ter a opção de sobrar foto. حالا من بارون مثال چی کنید روی سرم جان عزیزه سفید برای دیجی رو بودو کار کن جای اماره همون نگاهبندی هم رفتی درست اینجا فرد اومه چیز یاد کنم بسیده. در این بخش از ویدیو صحنه ای را می‌بینیم که قدیر با لحنی آرام به طیبه میگوید در این بیابان چه میکنی؟ چرا تنها آمده ای؟ طیبه هم در جواب میگوید از اینجا برو، من با تو کاری ندارم، برو به همان گاوداری برس. اما این گفتگو هر چقدر هم طبیعی به نظر برسد چیزی جز یک نقش و سناریوی ساختگی نیست. واقعیت پشت صحنه کاملا متفاوت است. قدیر نه تنها در این مکان حضور دارد، بلکه از ابتدا تا انتهای کار کنار طیبه است. هیچ وقت اجازه نمی‌دهد همسرش به تنهایی در یک بیابان یا مکان دورافتاده بماند، مخصوصا در فرهنگی مثل قوم نور که چنین چیزی اصلا پذیرفته نیست. اینکه طیبه
داستان سازی برای جذب احساسات مخاطب است. در حقیقت قدیر خودش این چادر را بنا کرده، خودش کارها را پیش میبرد و تمام برنامه‌ریزی‌ها زیر نظر او انجام می‌شود. اما در ویدیو طوری نمایش می‌دهند که انگار طیبه تنهاست، قدیر قهر کرده و هیچ نقشی در زندگی و کارها ندارد. این تصویرسازی باعث شده بسیاری از بینندگان باور کنند طیبه در شرایط سخت و بدون حمایت زندگی می‌کند، در حالی که پشت صحنه همه چیز با حضور و مدیریت قدیر انجام می‌شود. این تضاد بین واقعیت و آنچه جلوی دوربین نشان داده می‌شود همان نکته‌ای است که بسیاری از مخاطبان هنوز از آن بی‌خبرند. صحنه‌هایی که به ظاهر ساده و واقعی به نظر می‌رسند، در اصل با هدف جلب توجه، تحریک احساسات و ساختن یک داستان دراماتیک طراحی شده است. قدیر حضور دارد، کارها را انجام می‌دهد، اما برای باورپذیرفته شدن نقش‌ها از تصویر حذف می‌شود تا مخاطب فکر کند طیبه تنهاست و همه چیز را خودش اداره می‌کند. در ادامه ویدیو بخش‌های بیشتری از این پشت پرده را بررسی خواهیم کرد تا حقیقت روشن‌تر شود و بدانیم آنچه می‌بینید همیشه همان چیزی نیست که در واقعیت اتفاق می‌افتد. چند تا دقیقه خیلی؟ ممکنه یه طرفی. من فکر کنم چه ساختمون خیلی بیا بالا مثل نیتی، چون یه جادهش پایینه کوچه مقابل جاده هست. چون که لیزر بوز جواب میده 10 متر بیشتر حدودیه 10 دقیقه 20 دقیقه ما مشکلی نداره نهایتش سر دیگه بالاتر از جاده نبود چیزی نه مشکلی نداره میشه بنای چینه کنوسانی شد نهایت خط لیزری زنیده میخی کوین و نهایت طبق خط تراز ما با هم کار شد این مشکلی نداره. دوستان عزیز، ممنونم که تا اینجا همراه ما بودید. قبل از خداحافظی یک نکته مهم را توضیح دهم. بیشتر کانال ها ترجمه دقیق ارائه نمی دهند و معمولا فقط خلاصه را سطحی ترجمه می کنند. ما همیشه تلاش می کنیم ترجمه دقیق، کامل، قابل اعتماد را در اختیار شما قرار دهیم. برای همین از شما می‌خواهیم هنگام تماشا به نکات مهم توجه بیشتری داشته باشید. در مورد پشت صحنه هم بد نیست بدانید که قدیر برای تمام فرزندانش خانه و زمین خریده و تمام درآمدش از همین کانال یوتیوب تأمین می‌شود. او حتی گرانترین ماشین‌ها را خریده و درست مثل خانواده پرنس ثروت زیادی جمع‌آوری کرده. اما معمولا وقتی پول زیاد می شود طمع هم بیشتر می شود و رفتارها کم کم تغییر می کند. مرسی از اینکه ما را همراهی می کنید و تا دیدار بعدی در ویدیوهای بعدی همه شما را به خدای بزرگ می سپارم و تا قسمت بعدی مراقب خودتان باشید. تا دیدار بعدی، خدا نگهدار.